نسیم شمال خواب مرگ. وای بر من مگر این ملت نادان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده، دشمنان حمله ور از چار طرف بهر شکار، بهر این لقمه شیرین همه مشغول به کار. نعره و هلهله بگذشت ز چرخ دوار، باز این ملت خوابیده نگشته بیدار. دست و پا بسته درین گوشه زندان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. این چه مستی است که هوشیار نگردد هرگز، این چه خوابی است که بیدار نگردد هرگز. این چه شخصی است که تن زنده و ولی جان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. مست و بیهوش که هوشیار نگردد ماییم، راه مغشوش که هموار نگردد ماییم، خواب خرگوش که بیدار نگردد ماییم، رمز سربسته که اظهار نگردد ماییم. ظاهرا زنده ولی باطن و عنوان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. آتش فتنه بلند است ز اطراف بلاد، هیچ تاریخ چنین روز ندارد در یاد. شرع اسلام و قوانین خدا رفته به باد، خلق حیران کسده ساکت و بازار کساد. ضارع و رنجبر از رنج فراوان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. یک حریفی که رود در جلوی دشمن نیست، یک پلنگ افکن و رویین تن و شیرباژان نیست. یک سلیمان که بود قاتم اهریمن نیست، هیچ عاقل ز خیالات وطن ایمن نیست. از خیالات وطن روح به ابدان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. قل هو الله رجا اسم بزرگت همه جا، به بزرگیت بده ما را از این غم فرجا. ما کجا جنگ کجا خصم قوی چنگ کجا، ناامیدیم تمامی به تو داریم رجا. رحم کن رحم که این مشت پریشان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. داروی بیهوشی اینقدر نباشد اثرش، زهر و تاتوله همین قسم نباشد خطرش. روغن بنگ همین شکل نباشد ضررش، آتش جهل همینطور نباشد شررش. همه غرقیم درین آتش سوزان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان مرده. خانه ما شده از صدمه همسایه خراب، جگر ما شده از شعله بیگانه کباب. خلق بیدار ولی ما همه در خرخر خواب، نه صداقت نه دیانت نه حیا و نه حجاب. آه افسوس مگر جنس مسلمان مرده، داد و بیداد مگر این همه انسان برده. بگذر از دجله که بغداد خراب است حاجی، دل ز پیش آمده این دفعه خراب است حاجی. چای بلبل به سر شاخه قراب است حاجی، فکر نانی بکن این خربزه آب است حاجی. وای بر من مگر این ملت ایران مرده، یا که خوابش برده.